God absolutely unbelievable. توی باغچه یه همچی سنگ بزرگی قبل از اینکه ما چمن‌ها رو بکاریم پیدا کردیم. ما در آغاز فصل بهار به خصوص همراه با روز طبیعت ایرانی یعنی 13 بدر تصمیم به تجربه جدیدی در باغبانی در کشور ترکیه گرفتیم. این تجربه جدید ما را به دل طبیعت میبرد و با کاشتن گلها و گیاهان به خصوص چمنکاری در کنار آب و هوای دلپذیر ترکیه این روز زیبای بهار را با لحظاتی از آرامش و شادی را تجربه می‌کنیم و همراه با گرفتن انرژی از روز طبیعت بهار ایرانی. اما این بار در ترکیه این فصل جدید را با امید و شادی و باغبانی آغاز و عشقمان به زمین و طبیعت را با یکدیگر به اشتراک می‌گذاریم. با ما همراه باشید. ماشاءالله چقدر کار کردی. باورمون نمیشه. قرار بود که خاک چمنها رو عصری برای ما بیارن، ولی متاسفانه این باغبان عزیز ما ساعت 9 شب خاک‌ها رو برای زیر چمن‌ها آوردن. ولی متاسفانه در ترکیه در مواردی انجام بعضی از کارهاشون کمی بدقول تشریف دارن و به خاطر همین برای ما جای تعجب بود، به خصوص برای مارتین که اینجا داره با این راننده صحبت میکنه که قرار بود شما عصر بیایید، چرا اینقدر دیر کردید؟ Oh my God, so much. It's better put it there. It will be too much over there. همین خاک‌ها رو می‌خواستن که توی حیاط ویلا بریزن، ولی خوشبختانه مارتین خیلی باهاشون مخالفت کرد و گفت که همین بیرون از ویلا کنار همین jadde بریزید برای ما و تحویل بدید. Çok güzel oldu töhtün oraya. خب خاک‌ها رو ریختند و رفتن و امیدواریم که صبح سر ساعت اینجا باشن. خب صبح سر ساعت رسیدن و به قولشون وفا کردن. الان دارن خاک برداری میکنن و باغچه ما پر از علف هرزه و سنگریزه بود که ما خودمون رو تمیز کردیم، ولی میخواستیم که اینا این زمین رو شخم میزدن و خاک رو تازه میکردن، ولی قبول نکردن و به سبک خودشون این خاک‌هایی رو که آورده بودن روی زمین اصلی ریختن. Hello Martin. Yeah, so after finally arriving, they've started work. Yes. So we'll film it and let you see it, what's happening and how it progresses. Yes, of course. بچه‌ها الان که می‌بینید خاک برداری شده و تیکه تیکه خاکاشون رو می‌ریزن و به ترتیب این چمن‌ها رو ما کاملا با خاک یکسان خواهیم کرد. همینطور که میبینید به سبک خودشون دارن کار میکنن، یعنی در واقع زمین اصلی باغچه رو شخم نزدن، کنده کاری نکردن که خاک تازه بشه. همین خاکی رو که آورده بودن روی زمین همینطور پخش میکردن و به آرامی پیش میرفتن و به همین صورت تیکه تیکه خاکا رو پخش میکردن. خب همچنان خاک ها رو دارن پخش میکنن و صافش میکنن و الان تمام این خاک ها به اصطلاح روی زمین اصلی باغچه رو پوشونده که ما انتظار داشتیم این زمین رو شخم میزدن، کنده کاری میکردن، تازهش میکردن، بعد این خاک رو روش میریختن، ولی متاسفانه قبول نکردن
و الان ببینید بین این درخت لیمو و درخت پرتقال یادتون باشه که چه اتفاقی داره اینجا میفته. This is one of the little rocks that we find over the garden. Little rock, my god, absolutely unbelievable. توی باغچه یه همچی سنگ بزرگی قبل از اینکه ما چمن‌ها رو بکاریم پیدا کردیم. Iron bars, plastic bottles, همه چی پیدا میشه. plastic strapping, anything you God. could think of is there. یکی از مشکلات که توی ترکیه بیشتر خونه ها رو اینجا میسازن، هر چی که آتشخال از ساختمون میمونه میدونین چی کار میکنن؟ زیر خاک قایمش میکنن. مثلا همین باغچه ما پر از آتشخال، یعنی پلاستیک، سیم، شیشه، همه چی پیدا میشه و عجیبه. حالا ما این یه تیکه رو اینجا پیدا کردیم. مارتین میخواد این سنگ به این بزرگی رو برداره و بندازیم دور. Oh my god, this is amazing. Look at the size of the stone in this garden. اینجا باغچه ماست. حالا فکر کن چقدر زیر این زمین که ما میخواییم فردا چمن بکاریم، اینجا رو تمیز کردیم، خاکا رو ریختیم، تمیز کردیم. ولی این یه تیکه مارتین میگه یه چیزی اینجا هست، من باید اینجا رو صاف لولش بکنم. حالا بیارش بیرون مارتین، دوتایی این وقت با هم میندازیم توی ویل برو. خب بالاخره دوتایی ما این سنگ به این بزرگی رو از این چاه کوچولو مانندی آوردیم بیرون. ولی باورم نمیشید زیر زمین این باغچه ما پر از این سنگاست. این همسایه‌مون میگفت کلاً تمام زمین هایی که توی ترکیه هست بعد از اینکه خونه ها رو ساختن، تمام به اصطلاح محصولات تمام ساختمانی رو به عنوان اینکه تهنشین بشه روی زمین بعد میپوشونن، یا با کاشی یا با خاک. بای بای مارتین. اوکی، ما امروز کارای باغبونی خیلی زیادی داریم و الان مارتین این سنگو میخواد ببره که چه سنگ بزرگیه. یواش دیگه. مای گاد. حالا این سنگو ببینید بچه ها، اینجا این منطقه رو میبینید، البته خیلی جای باصفاییه، ولی خب الان یکی این زمین رو بخواد بخره، زیر این زمین تمام پر از همین از این سنگاست. یعنی خب اینجا تمام خاک ها رو ریختن، پخش کردن و صافش کردن. کلا اینا نمیخواستن، یعنی قبول نکردن که خاک اصلی باغچه رو به اصطلاح شخم بزنن، کنده‌کاری بکنن، خاک رو تازه بکنن. به خاطر اینکه زیر این زمین باغچه پر از تمام آتشخالای مساله ساختمانی هست که اصولا در ترکیه به این نحو کارای ساختمانیش رو تموم میکنن. و الان هم که بین این دوتا درخت اون سنگی رو که پیدا کرد مارتین و ما برداشتیم، به خاطر اینکه لول زمین رو به هم زده بود، برجستگی ایجاد کرده بود و خلاصه الان مارتین خوشحاله که اون کار رو انجام داد و همه چیز صافه. روز بعد چمنها از شهر ازمیر رسید. جالب اینجاست که در کشور انگلستان چمنها اصولا لوله شده میارن و باز میکنن، ولی در کشور ترکیه این چمنها باز شده و صاف شده میارن و روش کار میکنن و تیکه تیکه به همین صورت به همدیگه وصل میکنن. Maşallah, maşallah. Kolay gelsin. Çok güzel. Bravo.
MashaAllah. He's pressing that down to make it flatter. خب چمن‌ها رو کاشتن به سبک ترکیه‌ای و قراره که تا 10 روز دیگه با چمنزن این چمن‌ها رو بزنیم و ببینیم که به چه صورتی نشست کرده. و الان فکر کنم که مارتین در این قسمت از باغچه داره آبیاری میکنه. آقا مارتین داره آب پاچه میکنه روی چمنایی که چند روز پیش زدیم. اینم درخت پرتقاله، قنچه داره. این پروژه ما به اتمام رسید. امیدوارم که اطلاعاتش برای شما مفید بوده باشه. منتظر پروژه‌های بعدی ما از کشور ترکیه باشید.